شاید براتون پیش اومده باشه که یه عکسی رو بخواید تو اتاق بچه‌ها، محل کار یا یه گوشه از خونه‌تون نصب کنید ولی اون عکس خیلی با محیط اطرافش سازگار نباشه. یه تکنیک مدرنی هست که به شما کمک میکنه اون عکس رو با محیط اطرافش با کمک خلاقیت خودتون سازگارتر کنید. اونم تکنیک گلدوزی روی عکسه که توی این ویدیو بهتون آموزش میدم و نکات مهمش رو بهتون میگم. بریم با هم دیگه ببینیم. برای این تکنیک به این ابزار احتیاج داریم. یه طرح سیاه‌سفید که با کیفیت خوبی چاپ شده باشه. فرقی نمی‌کنه چه طرحی باشه، میتونید از عکس بچه‌ها، حیوانات یا هر طرحی که دوست دارید استفاده کنید. فقط کاغذ خیلی کلوف نباشه که سوزن به سختی داخلش بره، خیلی هم نازک نباشه که پاره بشه و چروک بخوره. اگه کاغذتون مثل من نازک بود، به یه مقوام احتیاج دارید که ضخامتش برای این تکنیک مناسب باشه. چسب ماتیکی برای چسبوندن کاغذ به مقوا، قیچی، به یه سری نخ احتیاج داریم. فرقی نمی‌کنه چه نخی باشه، میتونید از نخ کوبلن استفاده کنید، از نخ گلدوزی یا کانوا یا هر نخی که مناسب طرح و مقواتون باشه. برای هر کدوم از این نخ‌ها سوزن سایز خودش رو احتیاج داریم. اگه دوست داشتید میتونید از سوزن نخگون استفاده کنید چون سرعت کارتون بالا میره. از این قیچیام که نخو از ته برش میزنم داشته باشید خیلی خوبه. برای من البته خیلی قدیمی شده. خب بریم طرح رو به مقوا بچسبونیم. پیشنهاد نمی‌کنم از چسبای دیگه استفاده کنید چون باعث میشه مقوا یا کاغذتون خیس بشه، ردش روی کارتون بمونه و ظاهر خوبی نداشته باشه. کار با سوزن نخگون رو برای کسایی که نمیدونن میگم. سوزن نخگون رو از سوراخ سوزن عبور بدین، نخ رو ازش رد کنید، و سوزن نخگون رو بکشید. بستگی به طرح و سلیقه خودتون داره که نختون دولایه باشه یا یه لایه. من میخوام نخم دولایه باشه و گره میزنم. از گوشواره شروع میکنم، فرقی نمیکنه کدوم قسمت رو انتخاب کنید و کاملا سلیقه خودتونه. نخو از وسط گوشواره میارم بیرون و شروع میکنم به دوختن. نیازی نیست حتما گلدوزی حرفه‌ای بلد باشید. فقط تمام کارتون رو گلدوزی نکنید. جذابیت این تکنیک به اینه که فقط چند تا بخش از کارتون گلدوزی بشه. مورد بعدی این که وقتی دارید گلدوزی میکنید کاغذ رو صاف قرار بدید و تا نکنید، چون وقتی کارتون تموم بشه دیگه طرحتون صاف قرار نمیگیره و پیچ میخوره. یا اینکه از یه سوراخی که روی طرحتون ایجاد میکنید چندین بار نخ و عبور ندید، باعث میشه که نخ گیر کنه یا گره بخوره. هر موقع میخواستین نختون رو عوض کنید، نخ و پشت کارتون گره بزنید، سعی کنید نخ رو از انتها قیچی کنید.
سعی کنید فاصله بین هر سوراخ سوزن جوری باشه که باعث پاره شدن و آسیب رسیدن به اون بخش نشه. مثلا تو بخشایی که لازمه کنار هم دوخت انجام بدید، سعی کنید رفت و برگشت سوزن جوری باشه که اون بخش از کاغذ از بین نره و پاره نشه. وقتی میخواین یه جاهایی از طرح رو ذهنی گلدوزی کنید، مثل من، طرحتون رو با مداد بکشید، اون بخش رو کاملا مشخص کنید تا کارتون تمیز در بیاد. چون نیاز نیست عیناً شبیه طرحتون گلدوزی کنید. میتونید ایده های جدید و خلاقانه بدید و طرحتون رو جذاب‌تر کنید. من حاشیه شال رو گلدوزی کردم. الان میخوام یه بخشی از کارمم گلدوزی کنم. خب گلدوزی من تموم شد. حاشیه سفید طرح رو برش زدم. نخهای اضافی پشت کار رو قیچی میکنم. من پشت کارم رو چسب کاغذی میزنم که نخها کشیده نشه و طرحم خراب نشه. همونطور که میبینید من طرحم رو بیشتر با نخ سبز گلدوزی کردم. برای همین میخوام روی یه مقوای سبزم بچسبونمش. با کمک چسب ماتیکی طرحم رو به مقوا میچسبونم. حالا میخوام قابش کنم. قابی که استفاده میکنم و از نمایندگی آیکیا خریدم. خودش شیشه داره، البته جنسش تلقیه که خیلی براقه. چون کارم برجسته است نمیخوام از شیشه و تلقش استفاده کنم. کارم رو توی قاب قرار میدم و پشتش رو میبندم. خب تابلوی من آماده است.
از این ایده بیشتر برای عکس بچه‌ها، سوژه‌های فان و هنری استفاده میشه. یه مقدار عکستون از اون حالت جدی و خشک خارج میکنه. بسته به محیطی که ازش استفاده میکنید میتونه متفاوت اجرا بشه. خودم خیلی دوستش دارم. ممنون میشم نظرتون رو برام کامنت کنید. اگه دوست داشتید لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید.